افراد موفق 4 عادت دارند. دوست عزیزم، امروز میخوام در مورد 4 عادت بسیار مهم صحبت کنم. عادتی که تقریبا در تمام انسان‌های موفق دنیا مشترک است. شاید فکر کنی که موفقیت فقط قسمت است، شانس است، اما واقعیت این است که موفقیت نتیجه عادت‌های روزمره ما است. عادت شماره اول، نظم در وقت، مدیریت زمان. افراد موفق هیچ وقت خود را بی هدف سپری نمی‌کنند. آنها می‌دانند که وقت با ارزش‌ترین داراییشان است. هر دقیقه برایشان حساب شده است. صبح زود بیدار میشند، برنامه روز خود نوشته میکنند و کارهای مهم را در اولویت قرار میدهند. به خاطر داشته باش، کسی که وقت خود را تنظیم نکنه، وقت خود را مدیریت نکنه، زندگی خود از دست میده. پس اگر میخواهی موفق شوی، از امروز شروع کو و وقتت مثل طلا حفظ کو و مدیریت کو. عادت شماره دوم، افراد موفق همیشه در حال آموختن هستند. آنها میخوانند، میشنوند، تجربه میکنند، شکست میخورند، سوال میکنند، بررسی میکنند، جستجو میکنند. اگر چیزی را نمیدانند، تحقیق میکنند. عادت شماره دوم، یادگیری مداوم. افراد موفق همیشه در حال آموختن هستند. آنها میخوانند، میشنوند، تجربه میکنند. هر روز یک چیز نو یاد میگیرند. اگر چیزی را نمیدانند، جستجو میکنند، تحقیق میکنند، بررسی میکنند. جهان هر روز در حال تغییر است. اگر یاد نگیری، از دنیا عقب میمونی. دنیا بی‌رحم است، پرتت میکنه، میندازت بیرون. پس کتاب بخوان، پادکست گوش کو یا از هر تجربه زندگی یک پیام بگیر. موفقیت از ذهن رشد یافته شروع میشه. عادت شماره سوم، پشتکار و صبر. میدونی هیچ موفقیتی یک شبه به دست نمیآید. تمام کسانی که امروز در قله های موفقیت رسیدند، روزی در پایین ترین نقطه بودند. فرق میان موفق ها و دیگران در این بود که افراد موفق همیشه ادامه میدن. شکست خوردن، ولی از هر شکست یک درس گرفتن. چندین بار شکست خوردن، پس دوباره زانوهای خود محکم گرفته بلند شدن و ادامه دادن. اگر امروز سختی میکشی، درد و رنج میکشی، بدان که این بخشی از مسیر موفقیت است. صبر کن، ادامه بده. روز میرسه که همین سختی ها افتخارت میشه. عادت شماره چهارم، باور به خود. افراد موفق همیشه به خودشان باور دارند. شاید دنیا برایشان بگه نمیشه، امکان نداره. حتی ذهن خودشان برایشان میگه نمیتونی، امکان نداره. اما یک صدای از درونش میگه تو میتونی، امکان داره. باور به خود، ایمان داشتن به توانایی های. حتی وقتی هیچ کس حمایت نمیکنه، تشویق نمیکنه، خودت سر خودت باور داری. وقتی خود را باور کردی، هیچ مانعی نمیتونه که تو را توقف بده. پس ادامه بده. در آخری ویدیو میدونی موفقیت از تغییرهای کوچک شروع میشه، از قدمهای کوچک شروع میشه. از امروز این 4 عادت در زندگیت بیار: نظم، یادگیری، پشتکار و باور به خودت، و ببینید که چگونه روز به روز به نسخه بهتری تبدیل میشی. روز به روز مثل الماس درخشانتر، با ارزشتر، محکمتر و استوارتر میشی. تا ویدیوی بعد، خداوند نگهدار همه.